مادری بود که 4 دختر داشت. به هر کدومشون $2000 داد که با یه خوراکی ساده و محبوب یعنی کاپکیک یک کسب و کار راه بندازن. سارا، بزرگترین دختر، راه سنتی رو انتخاب کرد. خودش همه کارها رو انجام میداد. از درست کردن خمیر گرفته تا هم زدن خامه و پختن کیک ها. ساعت 4 صبح بیدار میشد. یه غرفه کوچیک جلوی ایستگاه مترو میزد و کاپکیک های خونگی رو دونه‌ای $3 میفروخت. توی روزای خوب حدود 150 تا کاپکیک میفروخت و ماهی $1200 سود میکرد. ولی کارش خسته کننده بود. روزای طولانی، صبحای زود و اگه مریض میشد یا یه روز استراحت میکرد، درآمدش همون لحظه قطع میشد. امیلی، دختر دوم، ایده دیگه‌ای داشت. اون حتی یک کاپکیک هم خودش نپخت. به جاش سراغ شیرینی پزی‌های محلی رفت که حاضر بودن کاپکیک رو دونه‌ای $2 به طور عمده بهش بدن. بعد با ماشینش میرفت سراغ اداره‌ها و کافتریاهای شرکت‌ها و دونه‌ای $3 میفروختشون. چون خودش لازم نبود کیک بپزه، میتونست فقط روی فروش تمرکز کنه. امیلی روزی 500 تا کاپکیک میفروخت و سود ماهانش نزدیک $2800 بود. اون باهوش بود، میدونست چطور واسطه باشه، به صورت عمده خرید کنه و به یه بازار بزرگتر بفروشه. جسیکا، دختر سوم، حتی بزرگتر فکر کرد. مستقیم رفت سراغ کافتریای شرکت‌ها و گفت من تأمین کننده بلند مدت کاپکیک میشم و ارزونتر از هر کسی اونا رو بهتون میفروشم. ولی یه شرط گذاشت. باید هزینه سفارش‌های ماهانه رو از قبل پرداخت کنید. شرکت‌ها مردد بودن. اگه پولو بگیره و فرار کنه چی؟ جسیکا از کارنامه موفق خواهرش به عنوان تضمین استفاده کرد تا نشون بده قابل اعتماده. وقتی $8000 پیش پرداخت گرفت، با همون پول قرارداد انحصاری با 10 تا از شیرینی پزی‌های شهر بست و عملاً بازار کاپکیک رو دست گرفت. از پول دیگران برای شروع استفاده کرد. سپس گسترش داد و کل بازار رو احاطه کرد. اما مگان، کوچکترین دختر، از همه باهوشتر بود. به کار 3 خواهرش نگاه کرد. نه کاپکیک درست کرد و نه فروخت. در عوض رفت سراغ منبع، آسیاب‌های آرد و تامین کنندگان شکر. به اونا گفت من یه شبکه از شیرینی پزی‌ها با سفارش‌های تضمین شده و ثابت دارم. اون تامین کننده رو به شیرینی پزی‌هایی که خواهرش استفاده می‌کردن وصل کرد و از هر معامله 8% کمیسیون گرفت. به همین سادگی، بدون اینکه حتی یک کاپکیک رو لمس کنه، مگان بیشتر از مجموع درآمد 3 خواهرش پول در می‌آورد. این فقط یه قصه درباره کاپکیک نیست، یه داستان درباره پول درآوردنه. واقعیت اینه که بیشتر ما رو شبیه سارا تربیت کردن. فقط سخت کار کن. ولی این یه چرخه خسته کننده میسازه، مثل تردمیل که اگه وایسی پول هم وای میسه. پول واقعی وقتی ساخته میشه که از زمان و انرژی خودت جدا بشه و یه سیستم پشتش باشه. پس قبل از شروع هر کاری فکر کن که چطور میشه درآمد رو از حضور همیشگی خودت مستقل کرد. اگه رشد رو دنبال نمی‌کنی، احتمالاً دیگه هیچ وقت ما رو نمی‌بینی. ولی اگه این کارو انجام میدی، تبریک میگم. تو هر روز در حال